خب دوستان عزیزم، اینجا سربالایی ولیعصر در شهر زیبای تبریز و قراره با هم بریم به خانه کیک و قنادی خدایی. لطفا با من همراه باشین تا انتهای ویدیو. خب دوستان عزیزم، اومدیم به قنادی خدایی که میشه گفت واقعا خدای کیکن در تبریز. انقدر کیک‌های متنوع دارن که حالا میریم داخل قنادی و آدرس قنادی خودشون خدمتتون میگن. با هم بریم داخل قنادی. دوستان تمام کیک هایی که در یخچال ملاحظه می‌کنید خود آقای خدایی که قناد و شیرینی‌پز بین‌الملل هستن درست کرد و کارگاهشون هم انتهای قنادی که امروز که روز یک شنبه هست و من اومدم فیلم دارم میگیرم کارگاه تعطیله که تمام این کیک ها دستور پختشون، نحوه دیزاینشون رو به هنرجوهایی که علاقه دارن به شیرینی پزی و هنر قنادی آموزش میدن. و دوستان آدرس پیج اینستاگرامشون رو در قسمت توضیحات قرار میدم، میتونین برین کارهای دیگه شون رو تماشا کنین و خودتون ببینید که واقعا خدای کیک میتونم بگم که یکی از قنادا و شیرینی پزای حرفه‌ای و همونجور که خدمتتون گفتم در سطح بین‌الملل در ایران هستن. و کسانی که ساکن تبریز هستن میتونید از طریق پیج اینستاگرام ثبت سفارش کنید که ارسال دارن به تمام نقاط شهر تبریز. حالا با هم دیگه بریم و کیک‌های دیدنی آقای خدایی رو تماشا کنیم. تبریز ولیعصر سربالایی ولیعصر. یه دونه رولت سفارش دادم ببینم که از مزهش یعنی دوستان از مزه این رولت واقعا نمیتونم براتون بگم که چقدر تازه است و شیرینیش هم خیلی کم تازه است. ببینین